امشب در 24 ترامپ میگه جمهوری اسلامی برای پایان جنگ التماس میکنه. Over the past 3 weeks we've been hitting Iran's military capabilities at a level that few people have ever seen before. رئیس جمهوری آمریکا گفته ایران یا باید خواسته‌های واشنگتن رو بپذیره یا با حملات مداوم روبرو بشه. سنتکام میگه علیرضا تنگسیری فرمانده نیروی دریایی سپاه در حمله اسرائیل کشته شده. گزارش‌ها میگن جلسه او با فرماندهان نیروی دریایی سپاه هدف این حمله بوده. و گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از یک امپراتوری پنهان در ایران با نام جهاد نصر، از غارت آب و خاک در ایران تا ویلاسازی در آفریقای جنوبی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا گفت مقامات جمهوری اسلامی مذاکره کنندگان بسیار خوبی هستند، اما او مطمئن نیست که حاضر باشه با اونها برای پایان دادن به جنگ به توافق برسه. دونالد ترامپ گفته این ایرانه که برای رسیدن به توافق التماس میکنه. ترامپ گفته ایران باید توافق کنه یا با حمله مداوم ایالات متحده روبرو میشه. اونا دارن التماس میکنن که توافق کنیم، نه من. اونا دارن التماس میکنن و هر کسی که دیده در این هفته اخیر چه اتفاقی افتاده میفهمه چرا مایلن که توافق کنن. و بعد میگن آره ما با آمریکا صحبت نمیکنیم. همه میدونن که دارن با آمریکا صحبت میکنن. خب اونام احمق نیستن، اونا اتفاقا خیلی هم باهوش هستن به نحوی و مذاکره کنندگان خوبی هم هستن. بعد میجنگن ولی خوب مذاکره میکنن و دارن التماس میکنن که به یک توافقی برسیم. نمیدونم آیا موفق بشیم یا نه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، خب این طبیعتاً کاملا در تناقض با حرفایی که از مقامات جمهوری اسلامی به طور رسمی داریم میشنویم. چقدر مشخصه که آیا اینها وسایل در واقع سیاسی است برای جنگ یا واقعا چنین مذاکراتی جمهوری اسلامی خواستارش است؟ فرداد، الان بر اساس آخرین اظهار نظرهایی که از سمت مقام‌های جمهوری اسلامی داریم، باز هم واکنششون به آنچه که ایالات متحده خواسته یک مجموعه 15 شرط هست. این رو الان میدونیم. آقای ویتکاف در جلسه کابینه امروز تاکید کرد که 15 شرط هست. این رو میگن که حتی اون حداقلی که بشه بهش فکر کرد به این پروپوزال، به این پیشنهادات آمریکا، اون رو نداره و به نظر میرسه که جواب همچنان منفی باشه. روز گذشته هم همین مسئله بود که جمهوری اسلامی رد کرده پیشنهادات ایالات متحده رو. همین رو به خانم لویت گفتن و گفت که هرچه هست مذاکرات همچنان ادامه داره. امروز حالا اگر از سمت ایالات متحده بخوایم نگاه بکنیم، در جلسه کابینه اولین جلسه‌ای بود که از زمان آغاز عملیات خشم حماسی داشت برگزار میشد. به این خاطر جلسه مهمی بود. همه اعضای کابینه دور هم بودن، افراد مهم و کلیدی در رابطه با این عملیات، حالا چه وزیر خزانه‌داری، وزیر جنگ، وزیر خارجه، معاون آقای ترامپ و نماینده ویژه او در امور خاورمیانه، همه با هم راجع به عملیات خشم حماسی، راجع به سیاست‌های آمریکا در قبال جمهوری اسلامی و آینده این که چشم انداز هست صحبت کردند. یک دید کلی به ما دادند و قالب صحبت‌ها راجع به موفقیت عملیات بود و ادامه داشتن عملیات تا زمانی که جمهوری اسلامی شکست بخوره و اذعان کنه به شکست خوردن. در این میان جملاتی راجع به مذاکرات هم زده شد. از جمله از سمت آقای ویتکاف بود. برگشت انگار که یک گزارش جامع و مبسوطی ارائه داد فرداد راجع به این مجموعه مذاکراتی که در این یک سال گذشته با طرف جمهوری اسلامی داشتن، خواسته‌هایی که مطرح کردن و بعد در مذاکرات ژنو جوابی که جمهوری اسلامی داده و اینها عین اون رو با آقای ترامپ منتقل کردن و جواب آنقدر ناامید کننده بود از سمت جمهوری اسلامی که آقای ترامپ به سمت عملیات خشم حماسی رفته و الان میگه که با طرف پاکستانی اینها در حال صحبت هستند. اون 15 شرط رو ارائه دادند. نشانه های قوی، این عبارتی است که به کار برده آقای ویتکاف، نشانه های قوی دریافت شده از مذاکرات و همچنان ادامه داره. این که کی قراره بره، قبلتر آقای ترامپ اسم روبیو و ونس آورده بود در کنار ویتکاف و کوشنر. کی قراره برند؟ هیچ کدام اینها رو به شکل حتی گمان زنی ما از سمت دولت نشنیدیم. ما پیشتر شنیده بودیم که
دیدارهای صورت خواهد گرفت. حتی در این حد که پیش از جنگ این مسائل مطرح کردن، الان حتی در این حد هم مورد اشاره قرار نمیگیره. فقط اینه که جمهوری اسلامی بعد قبول بکنه، اذعان بکنه به شکست و مذاکراتی در جریان هست با میانجیگری پاکستان. در روزهای گذشته زمانی که راجع به این مذاکرات صحبت میشد و اینکه آیا شما اعتماد داری به طرف جمهوری اسلامی یا نه، آقای ترامپ گفته بودش که به هیچ کسی اعتماد نداره، ولی معتقده با طرف درست داره حرف میزنه. طرف درست هم یک چیزی به من داده. امروز روشن شد که این چیز چی بوده. بریم بشنویم با هم. گفتن برای اینکه حسن نیت بهتون نشون بدیم، اینکه ما واقعا بر سر کار هستیم و جدی میگیم و اختیار داریم، 8 تا نفکش رو میذاریم که رد بشن. من گفتم اوکی، چیز نگفتم. بعد اخبار رو گوش کردم، یک موجه خیلی خوبی هم بود اتفاقا، احتمالاً همون فاکس دیگه طبیعتاً. تماشا کردم تلویزیون رو، گفت یه اتفاق غیر منتظره افتاده. 8 تا کشتی هستن که دارن از وسط تنگه هرمز رد میشن. 8 تا نفتکش بزرگ با کلی نفت دارن رد میشن. بنابراین گفتم پس احتمالاً درست میگفتن اینا و واقعا همینا بودن. فکر کنم پرچم پاکستان رو داشتن این نفتکش ها و گفتم خب پس داریم با افراد درست گفتگو میکنیم. و بعد عذرخواهی کردن به خاطر حرفی که زده بودن و گفتن 2 تا نفتکش دیگر رو میفرستیم و در نهایت شدن 10 تا. امیدوارم که با این چیزی که فاش کردم مذاکرات استیو ویتکافو خراب نکرده باشم. من که چند روز پیش براتون یه شمه گفتم که یه هدیه به ما دادن و اینها خواستم روشن کرده باشم. فرداد، بجز صحبت‌هایی که خود آقای ترامپ انجام داد، روبیو، هکسس و ونس هم صحبت‌های مهمی کردن. همگی اشاره کردن به اینکه چطور در تمامی این دهه‌ها جمهوری اسلامی خطری برای همه جهان بوده. آقای روبیو گفت که ایالات متحده فقط یه خدمتی در حق مردم خودش نمی‌کنه، داره این کارو برای همه مردم جهان انجام میده. اما 2 نکته اساسی در صحبت‌های آقای بسنت وزیر خزانه‌داری بود. یکی این که گفت قبل از اینکه عملیات امن و امان کردن تنگه هرمز بخواد آغاز بشه، ما تونستیم کنترلی بر بازار انرژی داشته باشیم. این به این معناست که عملیاتی در حال تحریزی است. و دیگری بحث از میان بردن جمهوری اسلامی است که آقای بسنت به همین شکل راجبش اشاره کرد و اینکه تا زمانی که جمهوری اسلامی از میان نره این عملیات ادامه خواهد داشت. این 2 نکته بسیار مهمی بود که در خلال صحبت‌های اسکات بسنت شنیدیم. ممنونم از تو. سمیرا قرایی در مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. در جلسه امروز دولت آمریکا، وزیر خارجه این کشور هم گفت در 47 سال گذشته ایران در حال جنگ با آمریکا بوده و در این مدت به آمریکایی‌ها در نقاط مختلف جهان حمله کرده. مارکو روبیو با اشاره به دولت‌های پیشین آمریکا گفت رؤسای جمهور قبلی نسبت به خطر ایران هشدار داده بودند اما اقدام جدی انجام ندادند. رئیس جمهور ما خیلی روشن در شبی که عملیات رو شروع کردیم این رو گفت ایران برای 47 سال در جنگ بوده با آمریکا، برای 47 سال آمریکایی‌ها رو در سراسر این سیاره کشته و رؤسای جمهور دیگری بودن که قبول داشتن که ایران خطرناکه ولی حاضر نشدن که اقدام کنن. این رئیس جمهوریه که اقدام میکنه، از اقدام شانه خالی نمیکنه و برای همین که این عملیات رو داره رهبری میکنه. از همون شب اول عملیات رئیس جمهور ما خیلی روشن گفت و صحبت ما مردم ایران نیستن، کسانی که ایران رو اداره میکنن اینها شیعیان رادیکال دیوانه هستند. و ببینید الان دارن چیکار میکنن؟ در هفته‌ای که ضعیف‌ترین هفته تاریخشونه دارن به سفارتخانه‌ها حمله میکنن، دارن به هتل‌ها حمله میکنن. تصور کنید اینها چه کار میکردن اگر سلاح هسته‌ای می‌داشتن. این یک خطر غیر قابل قبولی است برای کل جهان. در واقع رئیس جمهور ما فقط یک لطفی به مردم آمریکا نمیکنه، این لطفی است به کل جهان. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، رئیس جمهوری آمریکا میگه طرف جمهوری اسلامی داره با التماس دنبال مذاکره است، طرف ایرانی میگه اینطور نیست، دست بالا رو داریم، اتفاقا آمریکایی‌ها رو مستاصل کردیم در منطقه. و در این حال در جلسه امروز آقای ترامپ یک سیگنالی داد که نشون میداد داره به قول او با آدمای درست صحبت میکنه، برای اینکه وعده دادن چند کشتی از تنگه هرمز رد بشه و رد شدن اونها، بنابراین او میتونه این معادله رو بفهمه که معادله درستی است. چطوری میشه واقعا ارزیابی کرد؟ آیا شکافی به نظر در داخل نظام به وجود آمده؟ آیا اینها ابزارهای نظامی و سیاسی و چانه زنی و وقت خریدن از طرف آمریکایی هاست یا واقعا ممکنه به سمت یک توافقی برن؟
بله، با سلام به شما. امروز صبح قبل از این جلسه آقای ترامپ یک یا پستی رو در شبکه خودش تو سوشیال منتشر کرد که به نظر من بسیار گویای واقعیت هست. در اون یادداشت آقای ترامپ گفته بود که مقامات جمهوری اسلامی افرادی متفاوت و عجیب هستند. در خلوت میان التماس میکنند برای مذاکره، بعد در ملأ عام میان انکار میکنند و با حروف درشت هم نوشته بود که این اشتباهه، درست نیست. واقعیت امر هم این هست. تاریخچه جمهوری اسلامی هم این رو به ما نشون میده. جمهوری اسلامی در واقع روشش، منشش همیشه این بوده که واقعیت ها رو پنهان بکنه، از جمله به مردم ایران اطلاع نده. همیشه با پنهانکاری، در خفا و پشت در واقع درهای بسته و به شکل زیرزمینی عمل کرده. این روشی بوده که همواره به اون عمل کرده و همواره اون رو میپسندیده. در واقع در بسیاری از مذاکرات هم حتی از جمله بر سر اینکه چه کسانی میانجی باشند یا مذاکرات در کجا انجام بگیره، یکی از اصلی ترین دلایل تصمیم گیری این بوده که بتوانند محتوای مذاکرات و جزئیات رو از چشم رسانه ها و در نتیجه افکار عمومی پنهان بکنن. خب میبینیم که در حالی که آقای ترامپ چند روز متوالی است، به هر حال او در جامعه مثل آمریکا که رسانه ها و جریان های منتقد او کوچکترین حرف ها و حرکات رو زیر نظر دارند، به طور مکرر و مرتب داره صحبت از این میکنه که مقامات جمهوری اسلامی مایل به مذاکره هستند، به ما سیگنال دادن، میخوان که هرچه زودتر به توافقی دست پیدا بکنن. اما خب این آقای ترامپ و آمریکا هستند که شرایط بسیار جدی رو مطرح کردند در همون در واقع مواد 15 گانه‌ای که مطرح کردند و عملاً چیزی نیست جز تسلیم. این تسلیم رو هم آقای ترامپ از همون روز اول میخواسته. شما از همون زمانی که ترامپ وارد کاخ سفید شد برای بار دوم و فرمان اجرایی خودش برای از سرگیری سیاست فشار حداکثری رو امضا کرد، همین نکات رو نوشته بود. یعنی چیزی که یعنی محورهایی که در همین مواد 15 گانه مطرح شده در همون زمان هم مطرح کرد: برچیدن برنامه غنیسازی اورانیوم، محدود کردن برنامه موشکی و قطع حمایت از گروه‌های نیابتی تروریستی در منطقه. اینها مواد اصلی هستند که امروز هم مطرح میشن، با این تفاوت که حالا یک جنگ هم صورت گرفته، رهبر پیشین جمهوری اسلامی و بسیاری از فرماندهانش کشته شدند، نیروی دریایی و حداقل سیستم پدافند جمهوری اسلامی به طور کامل از بین رفته، از نیروی هوایی چیز چندانی باقی نمانده و بسیاری از تأسیسات و زیرساخت‌های نظامی جمهوری اسلامی با خاک یکسان شدند و دست جمهوری اسلامی از هر زمان دیگری خالی‌تر هست. طبیعی است که آقای ترامپ دنبال این هست که این پیروزی نظامی رو تبدیل به یک پیروزی سیاسی و دیپلماتیک بکنه و با وادار کردن جمهوری اسلامی به پذیرش شکست خواسته های خودش رو پیگیری بکنه. در مورد به این که با چه کسانی هم مذاکره میکنه، خب بعد از کشته شدن علی خامنه‌ای یک خلأ جدی در رهبری به وجود اومده. از مجتبی خامنه‌ای هیچ نشانی در دست نیست. مشخصه که او اساساً در اداره امور نقشی نداره. اختلافات وجود داره در سطوح عالی در جمهوری اسلامی و هیچ کس نمیدونست که در واقع چه کسی باید تصمیم بگیره. از جمله مثلا ما این رو در جریان حمله به کشورهای همسایه دیدیم. مثلا مسعود پزشکیان اومد معذرت خواهی کرد برای این اقدام، بعد به شدت مورد انتقاد قرار گرفت و این حملات حتی تشدید شد. یا مثلا به ترکیه و جمهوری آذربایجان حمله میشه و بعد تکذیب میکنن. یعنی مشخص نیست که چه کسی عملا داره تصمیم میگیره. این که سیگنالی داده شده و این که در واقع توانستن 10 نفکش رو اجازه بدن که حرکت بکنه، نشانه‌ای بوده برای کسانی که دارند با
آقای ترامپ مذاکره میکنن، درخواست آتش بس یا پایان حملات رو دارن و نشون دادن که به این ترتیب که توانایی اجرا دارن، یعنی حداقل میتونن اون نیروهای آتش به اختیار رو مجاب بکنن، مهار بکنن و مثلا اجازه بدن به عنوان نمونه این نفتکش ها از تنگه هرمز عبور بکنن. از این جهت و این نکته برای، یعنی وقتی صحبت از آدم های درست میکنه، یعنی کسانی که اختیار امور رو دست کم در شرایط فعلی و در این آشفتگی سیاسی در جمهوری اسلامی در دست دارن. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. واشنگتن پست میگه در حالی که دولت ترامپ تلاش‌های اولیه‌اش رو برای پایان جنگ با ایران شروع کرده، متحدان کلیدی آمریکا در خلیج فارس نسبت به یک توافق سریع و عجولانه نگرانند. به گفته واشنگتن پست، عربستان سعودی و امارات متحده عربی نگران اون هستند که پایان شتاب زده جنگ منطقه رو حتی بی‌ثبات‌تر از یک ماه پیش بکنه. واشنگتن پست میگه ریاض و ابوظبی آماده حمایت از یک کارزار نظامی گسترده‌تر برای فشار بر ایران و کسب امتیاز در میز مذاکره هستند. امجد طاها، روزنامه‌نگار و کارشناس مسائل استراتژیک خاورمیانه از دبی، به ما پیوسته. آقای طاها، ممنونم که بار دیگه به برنامه تشریف آوردید. خیلی ها دارن میگن که حتی اگر ایالات متحده و اسرائیل کم و بیش به اهدافشون رسیده باشن در زمینه موضوع هسته‌ای و موشکی جمهوری اسلامی، بعضی کشورهای منطقه مثل عربستان سعودی و شاید مهمتر از همه امارات متحده عربی، ادامه حیات با یک جمهوری اسلامی زخمی براشون کابوس هست. از این منظر چقدر فکر میکنید که احتمال داره این کشورها، به خصوص جایی که شما هستید امارات متحده عربی، هم وارد یک ائتلافی علیه جمهوری اسلامی بشه؟ دعوت شما. در ابتدا میخوام یک پیام احترام به ملت بزرگ ایران بفرستم، ملت کوروش و مولوی، ملتی که صبورانه منتظر زمان مساعده برای اینکه به خیابانها برگرده و کشورش رو پس بگیره، کشور خودش رو از این رژیم اسلامی پس بگیره، رژیمی که مردم ایران رو کشتار کرده، اعدام کرده، صرفاً به خاطر اینکه خواستار حقوق خودشون بودن. در مورد سوال شما، منطقه نخواهد پذیرفت که رژیم جمهوری اسلامی دیگه با این رفتارش بر سر کار باقی بمونه. بعد از اینکه این موشک‌ها و پهپادها رو شلیک کرده، روانه کرده، رژیم اسلامی در ایران منطقه رو در واقع گروگان گرفته و 2 مورد گروگانگیری داریم در منطقه. یکی در 7 اکتبر داشتیم وقتی که حماس و تروریست‌های اخوان المسلمین در غزه زنان و کودکان رو گروگان گرفتن از اسرائیل و دیگر نقاط جهان، و بعد 28 فوریه رو داشتیم. روز 28 فوریه روزی است که رژیم اسلامی در ایران به کشورهای مسلمان و عرب در منطقه حمله کرد و حالا تنگه هرمز رو هم گروگان گرفته در برابر جامعه جهانی. ایران در واقع جامعه جهانی رو گروگان گرفته و تقریباً قطعی است که تنها از طریق اقدام قاطع نظامی میشه این وضعیت رو حل کرد. نمیشه که به عقب بازگشت مگر اینکه یک اقدام نظامی قاطع و قوی علیه رژیم اسلامی انجام بشه و اون کشورهای اروپایی که الان خواستار گفتگو و مذاکره با رژیم اسلامی هستن، خب اونها میتونن این رژیم ایران رو به عنوان همسایه خودشون داشته باشن اگر دوست دارن. ما نمیتونیم چنین همسایه‌ای داشته باشیم و نخواهیم پذیرفت که با چنین رژیم تروریستی در جوار اونها زندگی کنیم. وقتی که اینها در ماه مبارک رمضان به ما حمله کردن، به زنان و کودکان ما، به بیمارستان‌های ما، به مدرسه‌های ما حمله کردن، به همه حمله کردن در این منطقه به هیچ دلیلی، بدون هیچ دلیلی اسرائیل به رژیم اسلامی ایران حمله میکنه و رژیم اسلامی ایران چطور پاسخ میده؟ با حمله به امارات. یک حمله بدون توجیه هست از سوی رژیم اسلامی و از نظر ما یک حمله تروریستی است و بنابراین ما قوی و راسخ در کنار شرکامون در منطقه می ایستیم، از جمله ایالات متحده آمریکا
چیزی که ما به عنوان سیاست خودمون داریم در امارات اینه که تروریسم رو تحمل نمی کنیم و تسلیم اخاذی از سوی رژیم تروریستی ایران نمیشیم. رژیم تروریستی ایران دیگه در منطقه پذیرفتنی نیست، خیلی ضعیف شده و این فرصتی است که سرنگونش کنیم و به شرایطی برسه که هیچ قدرتی نداشته باشه برای اینکه به هیچ کس در منطقه حمله کنه. دیگه نه موشک بزنه، نه پهپاد و نه هیچ چیز دیگر. رژیم اسلامی تنها یک شرط پیش روش هست، اینکه تسلیم بشه و مردم ایران که هیچ ربطی به این رژیم، هیچ سنخیتی با این رژیم ندارن. خیلی صحبت از انقلاب در ایران میکنن و اینکه چرا مردم به خیابان‌ها نریختن. خب الان حملات نظامی هست. حملات نظامی وقتی متوقف بشه خواهید دید که مردم ایران دوباره به خیابان‌ها برخواهند گشت. و دوم، مردم ایران دارن کمک میکنن با اطلاعات خودشون علیه این رژیم. اگر به واسطه کمک مردم ایران نبود و کسانی که در خود این رژیم، در داخل خود این رژیم دارن به آمریکا کمک میکنن که هدفهای خاصی رو بزنه، به ویژه سپاه پاسداران رو، و این اطلاعات رو میرسونن برای اینکه این رژیم رو هدف بگیره. این رژیم حق وجود و بقا در این منطقه نداره، در این منطقه پذیرفته نخواهد شد. وقتی که شما به کودکان ما حمله میکنید، این خط قرمز ماست و شما از این خط عبور کردید، بنابراین از ما انتظار جهنم داشته باشید. ما این رو نخواهیم پذیرفت و ایالات متحده نمیتونه که آتش بس کنه با این رژیم. هر گونه آتش بسی بدون اینکه این رژیم رو از موشک پراکنی، رسیدن به سلاح هسته‌ای، از پهپاد فرستادن، بدون که مانع از اونها بشه، در منطقه پذیرفتنی نخواهد بود. اگر کسی در کما بوده باشه در جریان این جنگ و الان بیدار بشه، شاید گمان بکنه که این جنگ ایران یا جمهوری اسلامی است با امارات متحده عربی. موشک‌های بیشتری به دبی و ابوظبی و فجیره و رأس الخیمه شلیک شده تا اسرائیل. چرا فکر می‌کنی اینقدر امارات هدفی مهم بوده برای تهران؟ 60% کل حملات رژیم اسلامی علیه امارات متحده عربی بوده. در واقع ایران با پهپادها و موشکاش بیشتر از اسرائیل امارات رو زده و این غیر قابل قبوله. خب چرا این کارو کرده؟ برای اینکه امارات عربی متحده یک الگویی است در خاورمیانه، یک نمونه است از صلح و حسن همجواری با دیگر کشورهاست. 200 ملیت در داخل این کشور دارن در کنار هم زندگی میکنن، مسلمان و مسیحی و هندو و دیگران حسن همجواری دارن. اینکه امارات یک کشور توسعه یافته شده، شماره 1 شده در بسیار از حیطه ها. رژیم اسلامی نمیتونه این رو بپذیره، این رو دوست نداره، از توسعه گریزان و بیزاره. این که ما اینجا در همین امارات بیش از 300 شهروند ایرانی زندگی میکنن، زندگی پویا و موفقی دارن و خیلی از اونها میگن که در کنار امارات ایستادن علیه این رژیم اسلامی و نمیپذیرن این رژیم رو، این رفتار از این رژیم نمیپذیرن. و من به همه این ایرانی هایی که در همه جای دنیا زندگی میکنن درود میفرستم. همه جا میبینیم که مردم ایران چه موضعی دارن و ما میدونیم که مردم ایران قطعاً بر این باور هستن که این رژیم نماینده اونها نیست و همه ما منتظر هستیم که فرد شایسته‌ای نماینده این ملت باشه، ملتی که فقط خواستار صلح و شکوفایی و حسن همجواری است. امجد، چون به ایرانیان و ایرانیان مقیم امارات اشاره کردی، میخوام این ازت بپرسم. بسیاری از ایرانیان در این سالها به خاطر نزدیکی، به خاطر سیاست‌های مهاجرتی نسبتاً لیبرال، به خاطر بازار آزادی که در امارات وجود داره، به امارات متحده عربی و به خصوص به شهر شما دبی مهاجرت کردن. میدونیم که از ساعتها پیش تعداد زیادی از ایرانیانی که در سفر هستن با گذرنامه ایرانی از امارات خارج شدن و اقامت داشتن، اقامتشون لغو شده. چقدر به نظرت ایرانیان ساکن امارات باید نگران این باشن که بخشی از اونها هزینه این خصومت جمهوری اسلامی با امارات رو بپردازن؟
تا زمانی که شما در امارات باشید در امنیت هستید. تا زمانی که به قوانین امارات احترام بگذارید به شما احترام گذاشته میشه، از شما محافظت میشه از سوی وزارت دفاع ما و همچنین پدافند هوایی ما. بنابراین تا زمانی که در امارات باشید شما تحت محافظت هستید و نباید نگران هیچ چیزی باشید. 200 ملیت مختلف در امارات زندگی میکنن، همه ما در کنار هم هستیم، از جمله شهروندان ایران که بیش از 300,000 نفر اونها با خانواده ها و کودکانشون در کشور ما سکونت دارند. حالا اونهایی که بخوان در این شرایط در این مقطع به ایران برگردن، طبیعتاً وضعیت پروازها خیلی پیچیده هست، ولی ما قاطعانه در کنار مردم ایران هستیم و تمایز قائل میشیم بین این رژیم تبهکار اسلامی و مردم بزرگ ایران، مردم بزرگ کوروش و سعدی و مولانا و شاعران و دانشمندان شهیر این کشور. بنابراین یک اختلاف فاحشی هست بین این دو. مردم ایران از احترام برخوردارند، بخشی از تنوع و گوناگونی است که در امارات وجود داره و دلیل برای نگرانی اونها وجود نداره و ما همیشه شانه به شانه اونها در کنارشون هستیم و مشتاق شبی هستیم که به پایان برسه و خورشید و شیر ایران دوباره برخیزند. ممنونم از شما. امجد طاها، روزنامه‌نگار و کارشناس مسائل استراتژیک خاورمیانه از دبی. سنتکام، فرماندهی مرکزی ایالات متحده، کشته شدن علیرضا تنگسیری فرمانده نیروی دریایی سپاه پاسداران رو تایید کرده. پیشتر وزیر دفاع اسرائیل از کشته شدن تنگسیری در حمله این کشور خبر داده بود. اسرائیل کاتس گفته فرماندهان سپاه باید بدونند که نیروهای دفاعی اسرائیل تک تک اونها رو از بین خواهند برد. بنابر گزارشات در این حمله علیرضا تنگسیری حین دیدار با فرماندهان ارشد نیروی دریایی سپاه پاسداران هدف قرار گرفته شد و بهنام رضایی، معاون اطلاعات نیروی دریایی سپاه، هم در این حمله کشته شده. علیرضا تنگسیری سال 1398 از سوی آمریکا به دلیل فعالیت‌های مخرب سپاه پاسداران در فهرست تحریم‌ها قرار گرفت. تنگسیری پیشتر گفته بود هر شناوری که قصد عبور از تنگه هرمز رو داره باید از ایران اجازه بگیره. او مدعی شده بود که ما نزدیک ناوهای آمریکایی میریم و اونها رو علامت گذاری میکنیم. در سطح، هم در زیر سطح و هم بالای سطح سلاح استفاده کردیم. اهداف اینها در واقع همین اهدافی که شما گفتید هست، یعنی دشمنی، هر دشمنی. این که میگن نمیشه نزدیک این ناوها شد، اصلا قبول دارید شما؟ اصلا اینطوری نیست. ما بعضی وقتا میگفتیم اون سینه سمت راست شناور رو چک کن بعد میفهمی که ما کجا هستیم. چقدر نزدیک؟ اینطوری نیست. ما گاهن شده نزدیک اونا شدیم، علامت هم زدیم، رونافشون ندیدن و جعلنا من بین ایدیهم سدا. اما از ساعتی پیش هم گزارش‌ها از قطع برق در برخی مناطق تهران در پی انفجارهای شدید در چند نقطه پایتخت از جمله تهران سر، اکباتان و همینطور استان کرج خبر میدن. بخشی از این تصاویر رو ببینید. پرچم شیش فروردین ساعت 8 شب صدای جنگنده ها میاد سمت فرودگاه دارم میزنم. در همین حال پیش از موج تازه حملات یک ویدئویی رسیده به ایران اینترنشنال شلیک پدافند هوایی به سوی یک جنگنده در آسمان ایران رو نشون میده. خبرگزاری تسنیم به نقل از روابط عمومی سپاه پاسداران گفته یک جنگنده F-18 آمریکایی با آتش پدافند هوایی مورد اصابت قرار گرفته، هرچند که سنتکام اعلام کرده هیچ جنگنده آمریکایی به دست ایران سرنگون نشده. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، به نظر میسه که هر دو طرف دارن درست میگن. خب در تصاویری هم که منتشر شده این جنگنده به نظر نمیرسه که سقوط کرده باشه، ولی ظاهرا
این پدافند بهش برخورد کرده یا احتمالاً به نزدیکی اون برخورد کرده. از تصویری که داریم میبینیم چه چیزی میشه دریافت؟ بله، میشه انتظار داشت که پس از یک ماه تهدیدهایی متوجه هواپیماهای جنگنده آمریکایی و اسرائیلی بشه و همین چند روز دیروز یا پیروز بود که ما از طرف اسرائیلی شنیدیم که یکی از جنگنده اسرائیلی نزدیک بود که یک موشک پدافندی بهش برخورد بکنه، ولی با مانورهایی که خلبان داد از خطر نجات پیدا کرد. به هر حال این احتمال وجود داره در یک کشور بزرگی مثل ایران که یک زمانی یک سیستم پدافندی خیلی پرهزینه و بزرگ داشته که البته بیشترش از بین رفته و دیگه اثری از اون شبکه به اصطلاح یک پارچه پدافند هوایی وجود نداره، هرچند که هنوز اون دستگاه تبلیغاتی رژیم همچنان صحبت از یک پارچه بودن این شبکه میکنه. خب طبیعیه که روی این موضوع خیلی تاکید کنن، ولی ویدیویی که دیدیم به نظر من یک اتفاق خیلی محدود منطقه‌ای بوده، به خاطر اینکه اون موشکی که به سمت یک هواپیمای F-18 آمریکایی که در ارتفاع پایین داشته پرواز می‌کرده و یک مانور گردشی انجام میداده که وقتی مانور گردشی انجام میدن معمولاً قسمت بزرگتری از هواپیما به سمت زمین متوجه میشه و احیانا اون زمانی مناسب ترین زمان برای شلیک یک موشک پدافندی هست و من فکر میکنم که یک موشک شانه پرتاب پدافندی که به وسیله امواج مادون قرمز هدایت میشه، یعنی گرمای بدنه هواپیما و گرمای اون اگزوز موتور هواپیما رو اون سنسور دماغه موشک حس میکنه و به سمتش هدایت میشه. شلیک کردن که معمولا از روی شونه پرتاب میشه، برد خیلی کمی داره دیگه، حد اکثر بین 4-5 کیلومتر و یکی از ماموران سپاه پاسداران که در اون محدوده یه چابهار کنارک بوده و این هواپیما رو در ارتفاع پایین دیده، دستگاه رو شونش میذاره، روی اون سایت اسکوپش نگاه میکنه، برد که ببینه به اندازه مناسب باشه و اون سنسور موشک روش قفل بکنه، یه صدای خورناس مانندی میکشه و موشک رو شلیک میکنه. کار خیلی سختی نیست، به اصطلاح میگن موشک‌های دفاع نقطه‌ای و موشک شلیک میشه، ولی به نظر میرسه که این موشک به هدفش برخورد نکرده و در فاصله نزدیک هواپیما، ولی به خاطر اون زاویه فیلمبرداری احساس میشه که موشک برخورد به هواپیما کرده، ولی به نظر میشه که در فاصله کم اون فیوز مجاورتیش فعال شده، موشک منفجر شده، ولی فکر نمی‌کنم که ممکنه در اون ثانیه آخر از این شراره های فریب دهنده یا فلر از هواپیما خارج شده باشه. نه، من ندیدم که فلری از سمت هواپیما شلیک بشه. البته هواپیماهای F-18 یه نوع فریب دهنده‌ای رو هم به صورت تو شده، یعنی با یک دقیقاً حالت ریسمان مانندی به دنبال خودشون رها میکنن که اون برای مقابله با موشک‌های هدایت شونده راداری هست AL-50. ولی در این مورد هم من فکر نمی‌کنم که نیازی به این مسئله بوده و صرفاً شلیک موشک چون در فاصله کم انجام گرفته، هواپیما در فاصله ارتفاع پایینی پرواز می‌کرده، تا یه حد زیادی من فکر می‌کنم مسئله شانس یا حالا امداد غیبی بوده که این موشک آسیب چندانی به هواپیما وارد نکرده. میشه انتظار داشت که یه سری اون ترکشاش، یه سری سوراخ‌هایی روی بدنه، روی دم هواپیما به وجود آورده باشه، ولی اونقدر نبوده که حتی هواپیما آتیش بگیره و ما هیچ دودی از هواپیما ندیدیم، به مسیر خودش ادامه داد. آقای ندیمی، بعضی اوقات در شرایط عادی و آموزشی و تمرینی هم می‌بینیم که حوادثی برای جنگنده‌های این چنینی پیش میاد با طولانی تر شدن جنگ و به خصوص با توجه به جغرافیای بسیار عظیم ایران و بسیاری از این هواپیما الان به شکلی دارن پرواز میکنن که با چشم غیر مسلم قابل رصد هستن. چقدر احتمال میدید که دیر یا زود ممکنه یک فاجعه‌ای برای ارتش آمریکایی یا اسرائیل پیش بیاد در آسمان ایران؟ خب این مسئله رو نمیشه کاملا رد کرد که با پایین اومدن پروازها و خیلی دیگه تاکتیکی شدن، به ویژه اگر نیروهای زمینی مستقر بشن، هواپیمای A-10 و دیگر هواپیمای جنگنده F-16 F-18 ارتفاع خیلی پایین پرواز میکنن و سعی میکنن ارتباط چشمی برقرار کنن با محیط اطراف این نیروهایی که رو زمین هستن. احتمال اینکه به سمتشون موشک‌هایشون پرتاب شلیک بشه یا موشک‌هایی مثل اون درون‌های ضد هواپیما مثل 358 که به صورت اپتیکی هدایت میشه، این احتمال میشه داشت که ریسک
سرنگون کردن یه موشکی بالاخره بالا بره و اتفاق بیفته، ولی در اون صورت هم نیروهای ویژه‌ای هستن که برای جستجو و نجات دادن خلبان‌ها اگر زنده بمونن از چنین اتفاقی کاملا آماده هستن و این کار انجام. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. وبسایت ایران اینترنشنال در گزارش اختصاصی به پشت پرده یک امپراتوری عظیم و پنهان در ایران به اسم جهاد نصر پرداخته. این مجموعه یک امپراتوری پیمانکاری عظیم در ساختار جمهوری اسلامی که در رسانه‌های ایران کمتر بهش پرداخته شده. در این گزارش آمده مجموعه جهاد نصر به ویژه در بخش پروژه‌های مرتبط با آب نقش برجسته‌ای داشته، از ساخت صدها سد تا حضور در مهمترین پروژه‌های انتقال آب طی 30 سال هزاران میلیارد تومان از بودجه کشور به این مجموعه رسیده. پروژه‌ای که تاثیر بسیار زیادی در تشدید بحران آب در کشور داشته. برای نمونه کارخانه‌های فعال در کاشت نیشکر خوزستان مرتبط با این مجموعه که خود کاشت نیشکر سالانه نزدیک به 4 میلیارد متر مکعب آب مصرف میکنه که تقریبا معادل نیاز سالانه آبی بیش از 50 میلیون نفره. رسانه‌ها در سالهای گذشته مجموعه جهاد نصر رو به عنوان شرکتی شبه دولتی معرفی کردند. ابر پیمانکاری که سالها پیش با کمک اصلاح طلبان از بدنه دولت جدا شده و شاید اونو بشه معادل قرارگاه خاتم سپاه دونست که به نامش در داستان‌های فساد سازمانی یافته بسیار پرداخته نشده. در این مدت چهره‌های شاخص اصلاح طلب و افراد مورد اعتماد علی خامنه‌ای از جمله مدیران اون بودند و در زمانی که محمود حجتی وزیر کشاورزی بوده با شتابی بیشتر گسترش یافته. همکارم امیرهادی انواری از لندن به ما پیوسته. بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش چه زوایای جدیدی رو در مورد این امپراتوری فاش میکنه. خب درود بر شما، شب شما بخیر. من فکر میکنم که اول یه تاریخچه‌ای بدم از این جهاد نصر که از کجا اومده و به کجا رسیده. ببینید سال 1364 بنیاد مستضعفان 3 تا مؤسسه راه اندازی میکنه به نام جهاد نصر، جهاد توسعه و جهاد استقلال. اینها رو عمدتاً گردانهای مهندسی جنگ اداره میکردن که الان اکثرشون رو ما به نام اصلاح طلبان میشناسیم. حامی اصلی این مجموعه محمود حجتی بوده که عضو شورای مرکزی جبهه اصلاحات به شمار میاد. تا سال 76 مجموعه چند شرکت دیگه هم تأسیس کرده بود و توی این سال در واقع بنیاد مستضعفان مجموعه رو به وزارت جهاد کشاورزی هبه میکنه، یعنی زمان خاتمی. سال 79 وقتی حجتی وزیر کشاورزی دولت خاتمی بود اساسنامه مجموعه رو تغییر میده و توی این زمان مجموعه جهاد نصر رسیده بود به 100 و خورده شرکت فکر میکنم داشتش. توی این دوره میاد اساسنامه رو تغییر میده و ماهیت شرکت رو یه ماهیت غیر دولتی میکنه که تحت مدیریت وزارت جهاد کشاورزی بوده. از سال 84 تا 92 جهاد نصر سالهای بدی داشته. زمان احمدی نژاد خیلی جهاد نصر رو محدود کردش، اساسنامه‌اش رو تغییر داد و ممنوع کردش که در واقع شرکت جدیدی بخوان تأسیس بکنن و گسترش پیدا بکنن. منتها سال 92 که دوباره روحانی رئیس جمهور شد و حجتی وزیر جهاد کشاورزی شد، تلاش‌ها رو دوباره شروع کردن و سال 94 اینها رو که زمان واگذاری این هلدینگ دست کم 170 شرکت شما پیدا کردیم با 5500 تا 500 دستگاه ماشینالات سنگینی که داشتن که هر کدومشون 10 میلیارد تا بعضاً هزاران میلیارد تومان ارزش داشتن و 15000 نفر در واقع کارکنان این مجموعه به قیمت خیلی پایینی و به صورت قسطی واگذار کردن به شرکتی به نام تلاشگران که این مجموعه تلاشگران رو هم اگر شما نگاه بکنید عمدتاً همون جهادگرای زمان جنگ 8 ساله هستن. اصطلاحی هم برای خودشون دارن سنگرسازان بی سنگر. مثلا بخوام اسم ببرم یکیشون شخصی به نام سعید مرجوی، ایشون سال 57 از آمریکا برمیگرده ایران، میره جنگ و جهادگر میشه.
یکی از سپیمانکار نفتی نزدیک به بیژن زنگنه است که اونم وزیر نیرو و نفت بوده و بازداشت هم شده. اتفاقا ایشون مؤسس و مدیر مپنا و فراب هم بوده. خب اسم آقای مرجوی رو ما تو هلدینگی که برای تصاحب جهاد نفت سال 94 تشکیل شد میبینیم و خب این مجموعه به این شکل از نظر مدیریتی و ساختارش به وجود اومده بود و در واقع یکی از فرضیه هایی که وجود داره این هستش که زمان احمدی ببخشید اب نداره بمون یه لحظه امیر هادی لطفا. با میخوام یه بخشی از این صحبت‌های ناصر کاوه از اعضای سپاه و از دوستان امیرعلی حاجی زاده فرمانده سابق سپاه رو پخش بکنم که در این ویدیو اون درباره اینکه چطور ابر پروژه‌های مثل همین پروژه جهاد نفت تحت مدیریت سپاه اداره و اجرا شدند توضیح میده و بعد برمیگردیم و ادامه چیزی که گفتیم. تو کارهای عمرانی اولین کسی که TBM آورد، دستگاه خودحفار بزرگی که الان تو مترو می‌بینید، بود آقای حاجی زاده بود. بودن آکمند بود. آقای حاجی زاده وارد کرد، یه سری جوونا رو با خودش برد خارج، در حین خرید قرارداد به اصطلاح آموزش بست. جوونا اومدن این کاربری انجام دادن. ما یکی از عظیم‌ترین پروژه‌هامون پروژه‌های تونل‌های آب از علیگوزر سررشته‌های دز به سد کوچری، از اونجا هم 150 متر لوله کشی به قم بود که این مدیر پروژه خود آقای حاجی زاده بود تو قرارگاه خاتم. میگم هیچ کی نمیدونه. دستگاهی آوردن، چند دستگاه آوردن، ما تو 4 تا 9 کیلومتر تونل زدیم، منطقه وحشی که جاده نداره، دسترسی نداره. کو حاج آقا ریسکش قبول کرد، موفقم شد. پشبند اون شهرداری اومد، شهرداری تهران برای خطوطش، باز دوباره حاج آقا برای اینا وارد کرد، با اون پرسنلی که اونجا آموزش دیده بودن خطای مختلف رو گرفت کار کرد. همچنان با همکارم امیر هادی انواری از لندن هستیم. عذرخواهی میکنم امیر هادی، میخواستم حتما این کلیپ رو هم بشنویم. خواهش میکنم. بله خب این کلیپی که شما پخش کردید درست اون دستگاهی که وارد کردن دستگاه TBM بود، دستگاه خیلی بزرگی هستش. این دو پروژه‌ای که ایشون گفتن، هم پروژه گرمسیری و هم پروژه انتقال آب قمرود تحت مدیریت حاجی زاده انجام شده بود و اتفاقا شرکت‌های اقماری جهاد نصر توی این پروژه ها حضور داشتن و زیر پروژه هاش انجام دادن. اینم تنها پروژه‌ای نیستش که جهاد نصر از این پروژه های حساس انجام داده و این نمونه مثلا میشه گفتش که راههای دسترسی سایت اتمی فوردو رو جهاد نصر انجام داده، در واقع پروژهش دست شرکت‌های جهاد نصر بوده، یا تأسیسات نیروی اتمی بوشهر رو بخش بزرگیش رو جهاد نصر انجام داده. فکر میکنم جهاد نصر یزد انجام داده اون بخش رو که حالا توی مقاله جدول هست 1500 تا پروژه رو ما پیدا کردیم و پیوست کردیم قابل جستجوه و این شرکت جهاد نصر ببینید مدام در مورد در واقع قرارگاه خاتم بحث میشه، منتها این مجموعه هم تنه به تنه قرارگاه خاتم میزنه، منتها تو رسانه ها زیاد بهش اشاره نمیشه، فقط اسم سپاه میاد توی مافیای آب و فکر میکنم که این بخش یه تعمدی بوده در واقع که اسم این جهاد نصر زیاد توی بحث فساد و مافیای آب بهش اشاره نشد. ممنونم از تو همکارم امیر هادی انواری از لندن با ما و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.